شما الان اومدین. از کی داشتم باهاتون تماس میگرفتم. گوشیتونم که خاموشه. واقعا معذرت میخوام، امروزم شلوغ بود. پشت سر هم جلسه داشتم و در نهایت وقتی خواستم باها تماس بگیرم شارژ تلفنم تموم شد. شما همیشه همین کارو میکنید. درگیر کارین و همه چی رو فراموش میکنید. خب معذرت خواستم دیگه. همیشه معذرت خواهی میکنین. هدیه من کجاست؟ هدیه؟ دیدین؟ من میدونستم شما فراموش میکنین. فرهان امروز سالگرد ازدواجمونه. معذرت میخوام. دیگه واقعا کافیه. من تو زندگی شما هیچ ارزشی ندارم. شاید اصلا منو دوست ندارین. شما آرمان رو دیدین؟ ببین عصبانیتت بجاست، اما من این همه تلاش برای کی میکنم؟ برای تو دیگه. میخوام کارامو پیشرفت بدم، فقط به خاطر اینکه یه زندگی عالی برات درست کنم. و زمان باشه، قول میدم فردا حتما هدیه‌تو میخرم. ولش کنی، هدیه‌تون دریافت شد. زرین لطفاً به حرفم گوش کن. شما میدونین من چقدر احساسی حقارت میکنم وقتی این دوتا رومئو و جولیت میشن، براشون برنامه‌ریزی میکنن. اما من توی خونه تنها فقط قصه میخورم. من که اینقدر تلاش میکنم. برای کی تلاش میکنم؟ برای تو که توی زندگیت هیچی کمبود نداشته باشی، زندگی خارق‌العاده‌ای داشته باشی. اما من توی زندگیم کمبود دارم. چه کمبودی؟ کمبود محبت، لحظات عاشقانه. آرمانم داداش شماست. اونو دیدین؟ که چطور دور و اطراف تارا مثل پروانه میچرخه، حتی کفشش رو هم پشت میکنه. من و آرمان خیلی با هم دیگه فرق داریم زرین. منم همینو میگم. بی نهایت آدم خسته کننده و غیر رمانتیکی هستی. نه خیر، اینطور نیست. همه مردم مثل هم نیستن. اما هر زنی از مردش فقط یه چیزی میخواد، اونم عشقه. زرین، قسم میخورم من خیلی دوستت دارم. وقتی دوست دارین باید ابرازشم بکنین تا همسرتونم بدونه. خب به من بگو تو چی میخوای؟ هم قرار شام و یه هدیه از طلا. شما فردا میخوریم. فردا چرا؟ سالگرد ازدواجمون امشبه. راستش من خیلی خستم و به خاطر من تو نمیتونی لذت ببری. اما فردا قول میدم همه یه کارامو ول میکنم و باهات میرم شام بیرون و شب کنار تو میمونم. قول میدم. حالا یه قهوه برام میاری؟ باشه، الان برات میارم. خاله پاشی. خدایا خیره، چی شده دختر؟ خاله، آرمان و تارا هنوز خونه برنگشتن. تو چرا نگران میشی؟ بچه که نیستن، میان دیگه. گاهی وقتا دیر میشه دختر. خاله به جای نگرانی هستش. این تارا هم گوشیشو جواب نمیده، آرمان هم گوشیش خاموشه. شما که میدونین اوضاع شهر خیلی امن نیست. گوشی آرمان چرا خاموشه؟ تارا چرا گوشیشو جواب نمیده؟ خدایا بچه هامو در پناهت حفظ کن. اینا حتی نگرانی شما براشون مهم نیست. میدونین خاله، دزدا واسه یه تلفن حتی آدمم میکشن. خدا نکنه این چه حرفیه که داری میزنی؟ برو بهشون زنگ بزن، برو. بفرمایید.
آرمان؟ بله مامان شما که هنوز بیدارین که؟ به واقعا که 5 ساعت کجا بودین؟ نمیدونی اوضاع شهر چقدر ناامنه؟ زنده داشت بهتون گفته بودم که بعد شام قراره با هم بریم فیلم ببینیم. به مادر جون نگفتین؟ چی؟ کی بهم گفته بودی؟ وقتی عصر اومدین از داروهای مادر جون بپرسین من بهتون گفتم دیگه. آره اون وقت فشار خون خاله خیلی بالا بود، شاید فراموش کرده باشم. و تو چرا اینقدر بیخیالی؟ آدم وقتی بیرون میره واسه چی گوشیشو میبره؟ که اگه یکی مثلا زنگ بزنه بتونی جوابشو بدی، مگه نه؟ مادر جون من که گوشیمو خونه جا گذاشته بودم. و تو؟ حتما تو هم تو خونه جا گذاشتی. این که نادونه. تو حداقل باید حواست باشه چون این وقت شب امنیت شهر جوری نیست که بیرون باشین دخترم. من طلای گرون قیمت هم پوشیده، ممکنه هر اتفاقی بیفته. ببخشید مادر جون، اشتباه از منه، دیگه تکرار نمیشه. عزیزم تو چرا معذرت خواهی میکنی؟ چرا واقعیتو بهشون نمیگی؟ وقتی شام خوردیم من اصرار کردم که بریم فیلم ببینیم، واقعیتو بهشون بگو. تارا تقصیر تارا نیست. مامان واقعا دارم میگم. والا برای خوبی خودتون میگیم، نگران شدیم بیداری. خب باشه حالا گذشت، الان بریم. از این به بعد تا دیر وقت بیرون نمونیم. ممنون مامان. تارا تو هم برو لباساتو عوض کن. آرمان تو وایستا، خاله باهات حرف داره. عزیزم تو برو من میام. باشه؟ بله مامان عزیزم بفرمایید. من فقط میخوام اینو بهت بگم که پسرم ما میدونیم تو تارا رو خیلی خیلی دوست داری، اینو همه میدونن، اما اینطور جلوی همه درست نیست اصلا کفشاشو پاش کنی، اصلا درست نیست. اوه ماما من کفشوی شما هم پاتون میکنم. آره خب من مادرتم پسر جون. خب اونم مادره. چی؟ مادر بچه آیندمه، مادر نوه آینده شماست، درسته؟ مادر نه؟ شما بیاین بشینید من به یادتون میارم. بشینید پاهاتونو بیاریم بالا. نخیر. من این کارو برای شما هم میکنم تا که یادتون بیاد من چطور. باشه پسرم برو. باشه دوست دارم. شبت بخیر. تو چطور؟ خب زنده داشت شب بخیر. این چطور حرفو پیچوند و رفت؟ بریم دخترم، تو هم بخواب منم بخوابم. بیدار شو خانوم آرمان. اگه بیدار نشی من چطوری سر کار برم ها؟ امروز اصلا حالم خوب نیست. حس میکنم حال هیچ کاری رو ندارم. چی؟ چت شده عزیزم؟ تب که نداری؟ حس میکنی تب داری؟ نه. دیشب که حالت خوب بود. شاید خستگی دیروز تو تنم مونده. پاشو بریم دکتر. نه لازم نیست بریم پیش دکتر. یه کمی استراحت کنم حالم بهتر میشه. تو مطمئنی؟ ولی ببخشید آرمان، امروز نمیتونم برات صبحونه درست کنم. صبحونه رو ول کن، من اونجا یه چیزی میخورم، تو فقط استراحت کن. بدرقتم نکنم. خودم میرم، اگه خیلی حالت بد شد و مشکلی بود به من زنگ بزن، من فورا خودمو میرسونم. باشه از جات پا نمیشی. استراحت کن، یالا دراز بکش. تو خودت میری دیگه؟ آره میرم، تو دراز بکش. آفرین دراز بکش. الان شدی دختر خوب. باشه خدافظ. وا زرین تو؟ امروز تارا صبحونه درست میکنه مگه نه؟ اون از اتاقش بیرون نیومده که. مامان حس میکنم دیشب از حرفاتون ناراحت شده. نه اون همچین آدمی نیست، شاید حالش خوب نباشه. حالش واقعا خوب نیست مامان، من بهش گفتم استراحت کنه. خدایا خیره، مگه چه شده؟ چیزی نه، شاید از خستگی باشه. به هر حال من دیرم شده باید برم. اما پسرم صبحونه بخور بعد برو. مامان همونجا صبحونه میخورم. خدا نگهدار. خدا نگهدار. آرمان که خیلی نگران و آشفته تاراست. مگه کسی اینطوری دیوونه زنش میشه؟
خدا عشق این دوتا رو همیشه پا برجا نگه داره. خب دخترم یه کاری کن، برای خودت و فرهان صبحونه درست کن. من فقط چایی میخورم. غذای شب و تارا حاضر میکنه. من برم یه سر بزنم. تارا همشون فقط نگران تارا هستن. هیچ که اصلا حواسش به من نیست. دیگه خسته شدم. تارا چی شده دخترم؟ آرمان گفت حالت خوب نیست، درست گفته؟ اونقدر حالم بد نیست مادر، فقط سرم گیج میره. سرت گیج میره؟ دخترم حتما دیشب غذای سالم و درست نخوردین. نه خیر مادر جون، غذای خاصی نخوردم. باشه درسته، تو استراحت کن، من برات دمنوش درست میکنم و میارم. منم باهاتون میام دیگه. باشه بیا دخترم. تارا فرهاد پسرم زنی بیاید اینجا. تارا دخترم چشاتو باز کن. تارا لطفاً یه ذره آروم باش. نمیدونم دکتر داره با تارای من چی کار میکنه. مامانم که اصلا بیرون نیومد. بیا خانم دکتر، همه چی خوبه؟ بله همه چی خوبه. حتی یه خبر خوب دارم، ایشون بار دارن مادر میشن. واقعا؟ در ضمن ماه اولشه و بدنش خیلی ضعیفه، واسه همین باید یه خورده بیشتر مراقبش باشی. و اما چند تا دارو داره که من براش مینویسم. این داروها رو سر وقت بهش بدی. خیلی ممنونم. تبریک میگم. من که باورم نمیشه. خدا توی یه سال دعاهای ما رو شنید. خدایا هزاران هزار بار شکرت. خدا دخترم رو از چشم حسودا دور نگه داره. بگیر دخترم، به یه فقیری بده. و آرمان عروسمو ببر اتاقش یه خورده استراحت کنه. دکتر گفته بدنش ضعیفه و خیلی باید مراقبش باشیم. مامان شما نگران نباشین، من متخصص این کارم. دیوونه. و فرهان یه گوسفند بیار قربونی کنیم. میخوام به همه نظری بدم. چشم مامان. من فکرشم نمی کردم توی سالگرد ازدواجمون همچین هدیه بزرگی به هم بدی. خیلی دوستت دارم. تو خوشحالی مگه نه؟ خوشحال؟ من که دلم میخواد بلند داد بزنم و به همه دنیا اعلام کنم که من دارم بابا میشم. آرمان وقتی بچت به دنیا اومد اینقدر داد میزنه و تو کاملا باورت میشه که بابا شدی. راستی کی میاد؟ 10 ماه یا 9 ماه؟ من نمیدونم، باید منتظر باشی. نمیتونم منتظر باشم. تو ببین از پسرم چه استقبالی میکنم. فوق‌العاده. پسر؟ اگه دختر باشه چی؟ این که دیگه فوق‌العاده میشه. اون پرنسس منه و منم همه خوشحالیای دنیا رو فرش زیر پاهاش میکنم. تارا جونم الان باید خیلی مراقب باشی. نباید تکون بخوری و تا 9 ماه همینجا باید استراحت کنی. من مراقب خودم هستم، تو نه خیر، هر چی خاصی خوردنی نوشیدنی من با دسته خودم بهت میدم و اینجا همه نعمتهای دنیا برات حاضر میشه. باشه. تکون نخوری. باشه. خدا دخترمو از چشم حسودا دور نگه داره. بگیر دخترم، به یه فقیری بده. مامان شما نگران نباشین، من متخصص این کارم. کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده.